سلام دوستای عزیز، امیدوارم حال دلتون سبز باشه. امروز اومدیم با قسمت دوم برنامه کوکتل شو. میخوایم یه کوکتل دلچسب و درست و منطقی بزنیم. ایشون که میبینید مهمون عزیز بنده، یکی از مشتری قدیمی که سری اول هم طهورا جان از طرف سیروس جان عزیز اومده بود به برنامه. سیروس عزیز خیلی خوشحالم از اینکه در کنار ما هستی. امروز دعوت ما رو پذیرفتی، تشریف آوردی، قدم گذاشتی رو سرمون. استرس داری؟ نه نداری؟ خب شما خودت چجوری وارد کافه شدی؟ چجوری با این فضا عادت کردی؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من سیروس هستم و نزدیک 7 ماهه که ترکیه هستم آنکارا و من حقیقتش که زیاد پیاده روی میکنم و از دم بار شما رد شده بودم چندین بار، اما معرف اصلیم خانمی بودن به اسم الهام عزیز که اولین بار با ایشون وارد این شدم. الهام عزیز، ما یه رسمی داریم توی این برنامه که از دهن مهمونمون اگر اسمی بیرون بیاد باید تشریف داشته باشید اینجا. اگر این برنامه رو میبینی عزیز دل، برای هر قسمتی که اوکی بودی میتونی با من اوکی باشی و تشریف بیاری، قدم رنجه بکنی. صداهای پشت صحنه خیلی زیاده، من نمیدونم شما اذیت میشید؟ شما دوستان عزیز؟ خب اوکیه بچه، راحت باشیم توی برنامه. اوکیه، حله. خب امروز میخوایم یه دونه کوکتل بزنیم به اسم کوکتل بوتکو. بوتکو خوردی تا اینجا؟ نه تا حالا امتحان نکردم. کیا اینجا چه کوکتلایی خوردی؟ من بیشتر گرین اپل خوردم چون عاشق سیب سبز هستم. خب بعد چیزای ترش هم دوست دارم، خاطرم بیشتر اینم این کوکتل هم چیز داره، یعنی همون ترشیه رو داره اما با یه طعم فوق‌العاده دیگه. خب حالا انجامش بدیم. ما به یه سری موارد توی این کوکتل نیاز داریم واقعا. چیه؟ اول از همه مهمترین بیس این کوکتل از میوه طبیعی این سری داریم استفاده میکنیم، یعنی سوسی وجود نداره، قطعا قراره از یک میوه طبیعی امروز استفاده بکنیم به اسم گیری فروت. گیری فروت قرمز باشه کارت خیلی خوشگل‌تر میشه. سیروپ گیری فروت داریم، کاهلویچ یا لیکور طالبی داریم و ویسکی جک دنیلز. من جک دنیلز خیلی دوست دارم، واقعا عالیه. یعنی فوق العاده است. حالا کار ندارم مثلا برندهای دیگه، مثلا جک دنیلز خیلی طعم داره، مثلا هانی جک دنیلز هست که طعم عسل میده، حالا ولی این جک دنیلز کلاسیکش فوق العاده است. آره حالا میخوایم چیکار بکنیم؟ میایم اول داستان شیکر رو برمی‌داریم. نه بیا شیکر رو برنداریم، بیا اول آب میوه‌گیری رو به من بده تا من آب گیری فروت رو بگیرم، چون گیری فروت یه مقدار که میمونه یه طعم ترش مزه‌ای میگیره، یعنی مثل لیمو. دیدید لیمو یه ذره میمونه تلخ میشه؟ مرسی عزیز دلم. اینو من بذارم اینجا دکورمون به هم نخوره. خب اینم برای گرفتنم آب گیری فروت. بچه‌ها گیری فروت تازه خب وسط میبریم. سعی کنید قرمز باشه که رنگ کوکتلتون یه مقدار که چه عرض کنم خیلی رنگ کوکتل خوشگل‌تر میشه. حالا میرسیم به اون لحظه سرو کردن. من یه دونه از این رو خب اینجا نگه میدارم برای آخر داستان که قرار گارنیش بکنیم. اوکی؟ فقط چه گیری فروت گنده‌ای هم هست. فکر نمی کنم به این دیگه احتیاج داشته باشیم چون ما 16 سیل بیشتر از این نمیخوایم. اوکی اینطوری نگه میداریم بچه‌ها. حالا شما میتونید، ما یکم کم بضاعتیم پشت صحنه، بچه‌ها نمیدونید با چه مرمتی دارن تلاش میکنن برای گرفتن این ویدیو. فکر میکنم کافیه. خب بچه‌های پشت صحنه اگر اینو از من بگیرن
این میزو کثیف نکنه. مرسی. خب تا اینجا داستان ما اوکی. من اینا رو هم جمع کنم. اوکی بود طعمشو دیدی؟ خب من اینم چون میزو یه جوری نگه داریم که بتونیم خب بقیه کار رو انجام بقیه کارا من می‌خواستم حضوری انجام بدم. این آب میوه رو قشنگ جلوی ویدیو این کار رو انجام بدم که بدونید هر چیزی که داره اینجا استفاده میشه کاملا اورجینال و خاصه. یعنی شما هم سعی بکنید اگه قرار نوشیدنی رو میل بفرمایید توی پارتی‌ها، توی روزایی که دوستاتون تشریف میارن میخوای یه نوشیدنی خاص بذارید جلوش، سعی بکنید یه بهترینتون رو بهشون ارائه بدید. خب شیکر برمی‌داریم. داخل شیکر یخ. تو هم مثل تهورا فقط یخ ریختن تو شیکر بلدی یا نه؟ تا حالا نوشیدنی درست کردی برای خودت توی خونه؟ چه نوشیدنیایی تو خونه میخوری؟ بیشتر آب میوه آماده. آب میوه آماده؟ نه. چرا خودت مثلا یا بعضی موقع حالا خودم با میوه ها مثلا اسموتی درست میکنم. اسموتی؟ اما خیلی کم. خیلی خوب. من کوکتل‌های اسموتی خیلی خوبی بلدم. یعنی یه سری کوکتل‌ها حالا تو برنامه‌های دیگه میگم. این 15 قسمت اول رو قراره که اون رسیپیایی که خودم بهش رسیدم و واقعا شماها تاییدش کردید که مثال این خوبه و من همون رو ادامه دادم، وارد منو کردم این رسیپی‌ها رو، قراره در مورد اینا برنامه بسازیم. ولی حتما بعد از اون برنامه‌ها میره روی کوکتل‌های دیگه، چیزای جدیدتر. پس حواستون به ما باشه. ببینید چقدر دارم بهتون نوید میدم که قرار خفن بشیم. این دومین قسمت، زیاد از همون انتظار نداشته دونه همه رو نگاه کنید دیگه. آره دونه دونه قشنگ با دقت نگاه کنید. خب آب یخ ریختیم توی شیکر. حالا به لحظه میرسید که باید آب گریپفروت رو بریم. اوکی. خب اینا هم بذارم اینجا. خب طعم گریپفروت یه طعم خیلی طبیعی داره. ما برای اینکه بخوایم این کار رو انجام بدیم دو حالت داره. یا باید توی این کوکتل شکر بریزیم چون تلخ. خب چون تلخ میشه دیگه، الان یه ذره دیگه بمونه تلخ میشه. یا باید توی این کوکتل شکر بریزیم یا باید از سیروپ گریپفروت استفاده کنیم که من اینجا چون وسایل هست از سیروپ استفاده میکنم. اگه توی خونه هستید جایی هستید که سیروپ گریپفروت در دسترس ندارید، از شکر. حداقل برای اینکه اگه بخواید شکر بریزید اینا هر کدومش یه قاشق چایخوری میشه. شما 4 قاشق چایخوری وارد محتویات کوکتلتون میکنید. 2 CL سیروپ گریپفروت رو اضافه میکنید. لیکور ملون یعنی طعم طالبی. شما اگر لیکور طالبی یعنی این کروویچ، این شیشه مشروب رو در دسترس ندارید، چون میدونید توی ایران یه مقدار مشروبات سخت پیدا میشه. اگر ندارید میتونید عرق سگی که دارید یا مثال چجوری بهتون بگم، شیشه ها هست، مثلا شیشه ها به عنوان قاچاق هستش حالا توی ایران، ولی میتونید یه شیشه مشروب حالا ودکا باشه خیلی بهتره. ودکا رو به اندازه 1/3 از لیوان ویسکیتون، پیمونتون 1/3، یا بخوام سیلی بهتون بگم 4 CL ودکا و آب طالبی، یعنی طالبی تازه بگیرید، آبشو بگیرید با یکم شکر که اونا هم باز سس اونم بهتون میگم چجوری درست بکنید که راحت تر باشید توی خونه. حالا ما این محصول رو داریم و اورجینالش رو بهتون آموزش بدیم. 4 CL لیکور طالبی. اوکی این هم هست. و مشروب مورد علاقه من، جک دنیلز.
مورد علاقه همه فکر کنم. بله دیگه، مگه میشه کسی جک دنیلز رو دوست نداشت؟ نداریم اصلا یه همچین چیزی. 6 CL جک دنیلز. البته از این کارهای چیزم بلدم و بذارید 2 CL بعدیشو اون شکلی براتون بریزم. اوکی. ببین 2 CL. اوکی. از این کارها هم بلدم. خب اینم از این شد کوکتل. تا اینجای کار کوکتل ما توی شیکر آماده است. آها، لیمو 1 CL هم کافیه. حالا من با CL پیمونه میکنم، شما توی خونه اگر CL ندارید بدونید که میلی لیتری هم میشه انجام داد. یه حرکتی دادم سری پیش، تورا زد، خیلی خوشگل، خیلی سعی کرد خیلی سریع هم چیز کرد، یاد گرفت. یعنی بهش گفتم میدونی چه جوریه یا بگم توضیح بدم بهت؟ ببین آره، اولی و دومی سومی با ضربه. بزن ببینم تو چیکار می‌کنی. این مسابقه هم باید راه بندازم توی این برنامه. ریتمو داری، موسیقی میزنی؟ نوازنده چیزی اصلا هنری چیکار می‌کنی؟ هنرینا چیزی اوکی؟ من رشتم معماریه. خب هنریه دیگه. هنری هست، اما خب مثلا تو قسمت موزیک فقط گوش میدم. توی نقاشی اینا فکر می‌کنم بهتره نقاشی. باید نقاشیت خوب مثلا باشه. بچه معماری حالا میدونن اسکیس و راندو. ببینم تو میتونی باز کنی. تورا که نتونست. یاد گرفته. یعنی بچه‌ها قسمت اول رو حتما ببینید. ببین نه یا که اون فوت کوزه‌گریه رو نداری. همین که ضربه زدی خوشحالم کردی، یعنی برنامه رو دیدی. اوکی. ببین 2 تا میزنی، بعد بذاری اینجا و باهاش بازی کنی، یعنی جاشو درد استرس داشته باشی. بوی ویسکی جک دنیلز رو حس می‌کنی؟ جک دنیلز فوق‌العاده است. قشنگ بوی گریپفروت هم قشنگ. آره دقیقاً. یه چی میگن؟ یه اسم خاصی داره این خارجکی‌ها. ولش کن. خارجی هم بلد نیست. واقعاً خیلی بوش عالیه. خب ما الان جک دنیل همراه گریپفروت الان باید چیکار بکنیم؟ باز گفتم موقع سرو حواستون بچه‌ها، بازم میگم این نکته رو، موقع سرو حتما حواستون باشه چه جوری قراره کوکتل رو سرو کنید. این سرو کردن کوکتل خیلی مهمه، چون یه سری آدما با اون فرهنگ باید بخورن. یعنی کوکتل رزومش جوری نوشته شده که باید با اون فرهنگ خورده بشه. خب یخ کافیه. پس یخ رو پر کردیم. حالا محتویاتی که شیک کرده بودیم از قبل، یعنی درست کردیم، اضافه میکنیم. رنگو ببین، رنگ سرخی گریپفروت داره. میرسیم به کجا؟ قسمت جذاب. قسمت جذاب چی بود؟ دیزاین. آفرین. ما این گریپفروت رو از قبل به عنوان دیزاین کنار آماده کرده بودیم، گذاشته بودیم کنار. حالا باید دور این سفیدی ها رو بگیری، ببین من قبلا هم گفته بودم که وقتی که گارنیش روی دیزاین رو مثلا میخوای روی نوشیدنی قرار بدی، اول از همه باید این دیزاینه باید نوشیدنی تو کامل بکنه. ما نوشیدنیمون رو با آب گریپفروت گرفتیم، پس منطقی ترین گارنیشی که میتونیم به این نوشیدنی بدیم اینه که از خود میوهش استفاده بکنیم. اوکی. حالا اگه نباشه چیزی که نزدیک به گریپفروت هم باشه فکر کنم آره میشه. مثلا من حالا خودم برای این برنامه گریپفروت رو میخوام انجام بدم چون یه رنگ قرمز داره و نعنا رو میخوام یه غنچه خیلی کوچیک بذارم و میگم دلیلش چیه که میخوام اون کار رو انجام بدم. ببینید برای گارنیش
فکر کنم یکم زیاد شد. باید چیکار بکنیم؟ میتونیم هم اینجوری هم بذاریم، البته اینطوری هم میشه گذاشت اگر بمونه. بچه‌ها یه کوچولوشو خالی کنم؟ نه بذار الان بهت میگم. این هست. اوکی. خب یه غنچه خیلی ریز، آره این فکر میکنم خوب باشه، همین سپریه رو بگیر. آها ببین من از این نعنا استفاده میکنم. ببین این نوشیدنی هیچ ربطی به نعنا نداره خب، ولی انقدرش هیچ تأثیری روی نوشیدنی نمیذاره. فقط تنها تأثیری که میذاره چیه؟ اینی که کلا الان کارت قرمز شده. اوکی، یه هارمونی یه رنگو میبره، یه هارمونی خاصی به کوکتل میده. توی گارنیش خداییش اینجوری حال میکنم، یعنی هر جوری که قشنگ‌تر باشه. بچهای پشت صحنه اگه میتونید عکس و فیلم این کوکتل رو بگیرید. خب الان نظرت در مورد گارنیش رو به ما بگو، بعدش نوشیدنی رو میل میکنی و نظر نهاییت رو میگی و قسمت پایانی کن. خب اولین سوالم اینه که این اسم مثلا از کجا اومد؟ گارنیش. اسم گارنیش، ببین گارنیش که یه چیزیه که چجوری بهت بگم، دیدی مثال یه حرفایی میمونه، مثال یه لقبایی میمونه. اگه بخوام کلمه فارسی گارنیش رو بهت بگم همون چاشنی زدن میشه یا دکور کردن. دکور هم باز کلمه به قول ترکا یابانجی، یعنی غریبه است. توی فارسی کلمه فارسی میشه چاشنی زدن. چاشنی زدن از اسمش معلومه، یعنی تو باید همراه با یک نوشیدنی یه چاشنی داشته باشی که اونو با هم جذب کنه، مچ کنه. چون فارسیم خیلی داره خراب میشه بچه‌ها، من فارسی خیلی داره خراب میشه. خب نظر دیگه نداری؟ اوکیه. الان فکر کن مثال به عنوان مشتری اومدی و یه همچین کوکتلی با یه همچین رنگی روی میزت قرار میگیره، چه حسی داری؟ چه حسی؟ رنگش چه حسی بهت میده؟ واقعا نمیدونم چی بگم، اما خیلی عالیه. هم رنگش هم بوش هم الان حتی میاد. بوی جک دنیلز خیلی تون. بوش تا الان قشنگ همینجا من نشستم هم بوی جک دنیل میاد، هم بوی گیر فروت قشنگ میاد. قشنگ میشه راحت حسش کرد. ببین ما یه رنگش هم که دیگه معلومه دیگه، نیاز به گفتن نداره. ببین ما توی کوکتل قبلی از نی استفاده نکردیم به یک دلیلی که خیلی موجه بود دیگه. دوستان فکر میکنم بدونن، خودت میدونی چرا ما توی اون بعد چون دیگه تمام مزه‌ای که نه توی کوکتل قبلی که واسه تورا زدم، سولوگوزی که زدم، خب میدونی چرا توی اون نی نذاشتم ولی توی این باید بعد چون تمام مزه‌ای که دور لیوان درست آفرین دقیقاً واسه اون دارچینه، اون دارچینه باید حسش میشه. ولی این چون لبه لیوانشو کاری نکردیم، چیزی نزدیم، البته کاملا سلیقه‌ای. من این کوکتل رو تا اینجا حاضر کردم، شما میتونی اینجا به بعدش رو شما تغییرش بدی. یعنی به یه چیز خوب وقتی میرسی اصلا مهم نیست که این کوکتل رو من درست کردم یا شما درست کردی. مهمترین چیزی که قراره توی این برنامه، نکته‌ای که قراره توی این برنامه با شما در میون بذاریم اینه که چیز خوب بخورید. یعنی یه نوشیدنی اگه قراره بخورید یه جنس با کیفیت بخورید، اگه قراره غذا بخورید یه غذای با کیفیت بخورید، یه غذای زیبا بخورید. انرژیتون سر میز غذا، سر میز ناهارخوری با خانواده‌ای که دور هم نشستید، اگر به عنوان نوشابه یا نوشیدنی‌های دیگه به این شکل برای خودتون کوکتل درست بکنید روی میز ناهارخوریتون بذارید، اون غذا خیلی میچسبه. اوکیه؟ خب الان خیلی از غذاها هستن که آدما دیزاینش میکنن یا دقیقا وقت براش صرف میکنن. قشنگ فکر میکنم مشروب هم همین چیزو باید داشته باشه. اصلا همه تو چی ایران فکر نمیکنم همچین چیزی باشه چون بار درسته وجود نداره. اما خب خود آدم میتونه قشنگ یاد خودش برای خودش. ببین آدما، ببین از لحاظ من چند روز پیش با یکی از دوستام داشتم در مورد تیپ جامعه صحبت می‌کردم. آقا هر کی هر جوری دوست داره میچرخه، این اصلا مهم نیست. خب هر کی، من دوست دارم اصلا لخت بیام بیرون،
دوست دارم. خب یعنی منظورم اینه که هر کسی هر جوری که عشق میکنه، انرژی خوب میگیره، دریافت میکنه، همون جوری زندگی بکنه. میتونه این نکته میتونه پیام برنامه قسمت دوممون هم باشه. هر جوری که دوست داری همون جوری حال کن. رفیق من، دوست من، عزیز دلم. خب نوشیدنی رو میل کن و در مورد طعم نوشیدنی به ما بگو. واقعا عالیه. چه حسی گرفتی؟ واقعا حس خیلی خاصی میده و اینکه گریپفروت رو دیگه همه میدونین یه مزه گسی داره. درست. و زبونو مثلا گس میکنه یا تلخه. درست. اما اصلا الان طعم تلخی رو نمیشه احساس کرد و فکر می‌کنم به خاطر همون سیروبی باشه که استفاده کردین. خب و اینکه حالا هست سیروپ نتونی استفاده کنی، شکر هم میشه استفاده کرد، اما خب واقعا اصلا مزه تلخی احساس نشد و طعمش هم خیلی عالی بود. یه طعم قشنگ خیلی کم گسی گریپفروت داشت. الکلش تو بود؟ طعم الکل بهت میرسید؟ خیلی عالی بود. یعنی جک دنیل هر چی استفاده ببین بشه جک دنیلز رو خیلی خیلی از آدما هستن که سیک میخورن. من خودم آدمی هستم که سیک دوست دارم جک دنیلز رو بخورم. نمیدونم خوردی سیک جک دنیلز یا نه؟ خیلی تنده. یعنی یکی از ویسکی های 50 سال، یه نوع ویسکیه که ویسکی جک دنیلز 50 سال قدمت خب به عنوان یک ویسکی بوربن اصیل طبقه بندی شده. و اینکه میخوام بهت اینو بگم، تندیشو من اون اصلا دیگه احساس نداری توی اصلا کوکتل. احساس نداری. ولی اون گیراییه رو حتما میگیری. گیراییشو 100% داره، اما تندیش اصلا احساس نشد. گسی گریپفروت اصلا احساس نشد. طعمش هم که واقعا عالی بود. خب خیلی خوب. میرسیم به لحظه، نمیشه گفت لحظه شیرین. دوست داریم که زودتر بیایم. تلخی گریپفروت رو میشه الان گفت. خب میرسیم به اون لحظه که باید خداحافظی بکنیم. ما توی این برنامه رسم بر این داریم که یک جمله، یک آرزو، یک حرف، یک سخن که به یادگار توی این برنامه از تو برای ما بمونه. این شما و این هم دور. من که اول از شما تشکر میکنم. مرسی، لطف کردید. بابت این تقریبا چندین ماهی که اینجا هستم که حالا اوایلش یک کم قرنطینه کرونا بود که مشکل هممون هست، اما بعدش که باز شد با اینجا آشنا شدم از طریق خانم الهام و اومدم اینجا، جوری بود که واقعا عاشق اینجا شدم. عزیز دلم. من یعنی تمام رستورانات، جاهایی که میخواستم بیام وارد اینجا شدم، یعنی جای دیگه اصلا نرفتم. من توی قسمت پایانی دوست دارم که یه آرزو بکنم، هم برای خودم، هم برای دوستانم، هم برای شما بینندگان عزیز. دوست دارم که همیشه شاد باشید، همیشه خندون باشید، همیشه انرژیتون پر باشه. مخصوصا الان که این داستان کرونا اومده، یه سری آدما هستن که افسردگی گرفتن توی خونه و واقعا سخته. سعی کنید خودتون حال دل خودتون رو خوب بکنید. دوستتون دارم. برنامه بعدی قسمت سوم منتظر ما باشید. توی اینستاگرام لایک، کامنت، اشتراک گذاشتن با دوستانتون یادتون نره. اگر این برنامه رو توی یوتیوب دارید میبینید، حتما سابسکرایب کنید و زنگوله بالا رو بفشارید تا من ویدیو آپلود کردم اولین نفری که میبینه شما باشید. به سایتمونم haktan.co میتونید سر بزنید، از خدمات این سایت بهره مند بشید. کسایی که قصد دارید بیاید ترکیه، نمیدونید باید پیش کی برید، نمیدونید چه سوالایی باید بکنید، توی اون سایت ما جوابگوی همه سوالای شما هستیم. خیلی ممنون، دوستتون دارم. خدا نگهدار. روز خوش.